سلام علیکم. امروز ما باز کمپینگ و فلورینگ رही است. دیگه این دفعه ما توتال دو گاڑی هم ده. یک گاڑی از ما، یک گاڑی ممدلی و مصطفی. دیگه کم ترکاری از خانه ورده دیالی در و گرم منی. همون طریق استیکر از سیم جور نمیتونی نه. ولی خوب این جانشون جوره. من والا اسمو نمیدونم دیگه. اندفعه مدل 3 نفر رایی است دیگه. تو خونه چیکار میشه؟ این گاڑی اول ندفعش دیگه. توک در بدر است مگر بازم توکل به خدا. شاید ثابت پس باید. بازم اینجا کم گوشش ده نان مخری دیگه. اوقاتا کم دوغت کورا خالی بود دیگه. اوقاتا محترم تلفن. کورا خوش نه باز ما خوش اخلاقی والا گواه میدیم. حالی در ویدیو خان ساعتی چی میدید؟ سلام علیکم. اینجا مو دیشب ماده دی. دیشب اینجا ششته. این حالی این صد درو مصطفی بخیر تخم تماتر جور کنه. ممدلی استاد اوقاتا اشتال خو. رفتن زیکی زنه کنه چیز آورده. سودا هم گرسنه ورده. یا چه باش دیستی خادم ندی نگو چیزی که باید بر سودا به. خود تو چرا خالی خادم منی دیگر چرا گیم خوبت کد از ما؟ نه خوابیش رفتیم دیگه. سودا فول پیدا. خویرم بگی دیگه تو خالی خادم رو چرا بگی؟ مصطفی ما متوده. یا کتام فکر نه. اینا نزدیکش نگرین نه این شیر کدام زمانه را ورده. لو فیل میل. دو فیل نیه بخن اینجی تو کو. امینیه. انگلیشه یا فارسی. مرجی سیاره ایسان تو. این ماگزنه ایسان تو. ایسان تو. برای آفرودینگ اینجا ورده بقید بیده خانه. خاندان مونن. که روی سیاهی خود. نرم خوی نه نمخوره. نگالی ممدلی میخواه بخشی متخم تماتر جور کنه. نخرایش هم بسیاره. بخشی از ما تخم تماتر بخته خوب. کاش که اوتا چیزای خوب آورده این که ما برادر تخم تماتر بریشم تو بتازیم. لیکن این شیر خبری چیه؟ بخشی کافی خوب شیره. بله. سویر. ایر تو جور کنه بس بعد تر کافی ماه نه که از مزهش سیر نشنی. آه مخصوص بخشی کافی جور شده شیر. تو چیک میگی نه؟ شیر بوز آورده. شیر بوز دمش مخورده خمو نخورده نه؟ نه با قرآن زکیه تقنه نه. این شیر معلوم نمیشه می. این شیر اصلی بخشی چیز است. کافی. چیز نمونه قاف نمونه. سویر. اینا دیگه شیر که است و قاف مونه نه. بعضی قاف نمونه اور دیگه ای بخشی چیز خوب است. بخشی ایزی تو دایجست. بخشی هضمیت خوبه. چیز بود. دیگه تو از تو خواهی هضمیت تو خرابه نه. دیگه اینجا نزدیکای تامسن ډیم است. چیز؟ نه گفتی نه ورده از جای پراچه. دیگه ما که دستو نمورم پس سودا. کدوزو. پراچه ای سوبیگا. میچهشی سوبیگا بزو چیزو علایه خو. توست که دبلشی کم زارم زو نوتلا نمیزنه. دیگه این دفعه مو توتال دو گاڑی هم آدی. دیگه بچه ها تمام بیزی بدن. دیگه یعنی چیزای موست تنت های مویا ریزه ریزه تنت یک نفریه اینا
بس اونو چارپایی وری از استریچر هم داره. بس خوب از زمین بال است. بس خوب شاو نرم و گرم خواهمونی. گمانیشی کم تنگ است لیکن بخشی یک آدم خوب است. خوب quick and easy. am جورمش نه دیگه good enough جای است بخشی یک آدم. دیگه چیز برای دیگه او کنم دیگه هم تماشا شیسته کم دیگه ما کنم برای مرجم بندازم برای تو یا نه مرجانی ما خورمیال بنداز خوبه یا نه نه مرجم آخری بندازنی مرجم آخری بندازم دیگه اما چی میخوای دبی مساله ده کجای دبی مساله خیلی پیشه اون اون نه نگو کم اینو زنان بنداز زیگوش هی ایک کانن دبیه چیه تمنيت تخم وزنه صار بنداز کم زیگوش بنداز مشکل نیست پاو باجی بنداز پاوباجی چیه کش باز رنج کش کنیم ولی چی میخواین؟ دما زمین میشین؟ یا بلین سرفایا میشین؟ ها؟ دو شما دو چرفایی زور کن بخوری دیگه دیگه از مخلوم باز ما از اون باز ما بند نمیشه نه؟ ناخذ دیگه یک دفعه ده منين زينه مشه چیز؟ خب ما یک چرفایی ریڈی میدیم؟ باز مریم زمین میشین میکنه دیگه فقط پلیسای پاکستان ولی این دیگه پیشتر از شیر در اون عالم مقدمم دلی علی شیر خوش مادر اردوش که است مگه خوب مرا شیره. خفا کرده از پلیسای پاکستان ولی که جیل نیه که ولی آدم که برادر امو قتل ناقتل رم ولی تو مقصه امو کده ما نه مگر در حقیقت ببخشید یار نه شیرش خوبه بد نیه شیر خوبه بد نیه نه خوب مزارم بعضا ما پولوجایز من میجاب نیه مخ مردی پولوجایز من دقیقش هم نیه تو چی گفتی استاد باری شیر نه بسیار خوب شد ما بدم نگفتم نه خالی بودم خب گرفت دیگه اینالی صبحانه را زدی صبحانه اینی کده زی ما از اول میگفتم این کتو خم کده زی چطور مخری مگر ما یک چای کردم مزه کرد مگر به نظر از من که هست نه همین قصوی اینم هر نوع چیز یک چای ده والا سم چایم خوبه سم چایم نیه مگر خوب بود خوبی خوبه دیگه نه خوب نبود اونش توف کنی دیگه کار نه مگر جایشم خالی برادرم نمادن فن نکردیم به خدا جایشم خالی خوب مزه نولا میدارم خوبه چرا نمیکنم دیسک گرفته بس یار نوش جان بیچاره اونو را یک چیز میندازم من نمیخوام ریزه چی بود نیه السلام علیکم اینالی شایون اینجا استری کده دی حالی دیگه گرمش ندارم میخوای پیش بریم بله شکا دیگه خوب بود امروز دیشاو کم یخ بود لیکن بد نبود امروز هم خوب موسم می لگا کم آور رسته بارش نخواد کنه دیگه توخ کنی کشتورش
गियर डबल को هذا ثابت ما هذا مسافة كمبال موري لا استشاب موري فيش أنا بزاف مش بجوان قبال كده جاي نية بال مش مسترد يعني يعني يقول له موري يا دي استشاب موري يا دي استراس موري
Yep. It's like the winch. Come. Stop. गाडी ममदली टायरची इंजी आवाज खाली شده دیگه کمپرسر درو درون فیت بوده but unfortunately و درو فیوز راوم کرد دیگه از اونجا بدر کده عالی اونجا منولی ده باتری زده دیگه کوشش منی عالی اگر کمپرسر کار کنه همی تایر هوا بدی باز از اینجا باز بخیر پیش میری دیگه ترک بسیار بد ترک بوده گیجی اردیمو وینچ کدی
اینجا د کم سایت آماده مست چاول ترکاری هم آماده. تhanks to محمد علی استاد. بیبی ولی संभालम खाना बोला बिरादर बेखी साइज फर्क करे ना دیگه یعنی جای است और اونجا खूप आवाज था तो कहीं कम पास अगर आओ करम बुदक बस एक आवाज़ी वगैरह करमुनी دیگه فعلا دینی میجی استیمونی دل ماست شاو میجی بشنی باز تو کنی نان بعد چیکار کنی دیگه نه دینر مو تیار است चिकन कढ़ाई कदी आलू whatever खुदा खबर चीज़ असते दिगा चीज़ जोर फिदा सुबह खैर दिशाओ मोइनिन जी स्टे करता दी दिगा आली नाश्ता माश्ता करे पैकिंग वगैरह करे दिगा जिंजी बुर मुशनी बखैर पेशमोरी खूब जाए बुध बराई कैंपिंग लेकिन आओ शक्लो यख बुदक आओ बाजी वगैरह न शुद दिगनी आओ खूब डीप आवा बस कुछ नहीं तो हम संडे मस्त ही जाए दिगाले पेश रही हस्ते बखैर दिगा तोख का नहीं कुछ आबूर استاد ها ورك ورك वीडियो बोर صبر Eet slow, mate.
اینال برادر خادم بایی مایا بسیار با ترک است اینیش که است بساموشه اینیش بسیار با این چور جایی خب برادر صبر کن ما یک دو وینچ منچ ازیر کش کنیم باز ان شاء الله لاوار میکنم اینال برادر مو وینچ بند کردی all good, my friend. There to Kashukshir. Beda. Hush. Inco. همون بهش خالیش بسیار خالیش نه او گرفتم و سولونویچ خیلی مگو مسئله داره اوکی سلو داون میشناسین همیو بچره نه دیگه این علمویه قاشوش تاخیر زیر که دادی؟ یک چیزا بیده برو دیگه برو بس برادر मिलते हैं ब्रेक के बाद